یو گایز چطورید بچه؟ امیدوارم که حالتون توپ خوب و عالی باشه. که بچه ها راستش خودم نیستم. یه خبرهایی شنیدیم، حتما همتون حداقل یک ویدیو 2 تا ویدیو در مورد مرگ خاموش اینترنت یا نمیدونم خوندین طرح صیانت از حقوق کاربران فضای مجازی. بچه ها این طرح چیه؟ حالا شما رفتید ویدیوشو دیدید مثلا؟ حالا منم میخوام یه توضیح کوچولو در موردش بدم که اصلا این 34 تا 35 تا بند چی نوشتن. بچه ها این طرح یه طوریه که مثلا ما فقط دیگه میتونیم از نمیدونم روبیکا، فیلیمو، آپارات استفاده کنیم. بچه ها دیگه نه گوگل میتونیم استفاده کنیم، نه اینستاگرام میتونیم استفاده کنیم، نه واتساپ میتونیم استفاده کنیم. که بچه ها مرورگرم نداریم حتی. نمیدونم حالا مرورگر نوشتن یا نه، ولی مرورگر یعنی همون فایرفاکس، گوگل، اینا رو نداریم بچه ها دیگه. یعنی اینکه مثلا اون فضای گوگل که سرچ میکنیم میاره نیست دیگه، اون فضای فایرفاکس نیست دیگه، یه وبسایت رو میذاریم و بعد من نمیدونم مثلا چرا یه سایت میمونه مثل آپارات، مثل فیلیمو، مثل روبیکا. که بچه ها این طرح همینه و من میخواستم یه توضیح کوچولو براتون بدم. بچه ها حالا خیلی ها هم میگن خب حالا اینترنت رو فیلترش کردم، ما میاییم میریم نمیدونم از یه دونه اینترنت ماهواره استفاده میکنیم. بچه ها اولین چیزی که از اون دستگاه اینترنت ماهواره اصلا 18 ماه طول میکشه تا بیاد توی ایران. آقا اومد توی ایران قشنگ اینترنت ماهواره غیر قانونیه بچه ها، قشنگ ردیابی میتونن بکنن و بیون ببرن. اینترنت ماهواره غیر قانونی، حالا قانونی هم بکننش مثلا ما خودمون 250,000 تومان پول میدیم برای 6 ماه اینترنت مثلا 480. این 250,000 تومان شما بین 1,500,000 تا 2,300,000 باید پول بدید، بسته به نمیدونم مگابیت و شما چه چیزی میخوایی و اینترنت جهانی و خلاصه. بچه ها اینجوری مثلا بعد تازه غیر قانونی هم هست. یعنی مثلا ما اومدیم و حالا یه دونه اینترنت ماهواره‌ای وصل کردیم، میگیم مثلا حالا ضررش هم میپذیریم و پولش هم میدیم، ولی بچه ها این نکته هست که قابل ردیابیه و میتونن راحت بیان وردارم و برم مسئولین محترم. بچه ها دیگه من نمیدونم چه چیزی براتون بگم. و بچه ها مثلا از اینستاگرام و گوگل و یوتیوب و نمیدونم اینا استفاده کنیم، نه اینکه فیلتر کنم بگیم حالا میریم با وی پی ان استفاده میکنیم. اول بار که نمیشه اصلا دیگه پهنایبان چون میارم پایین. خب چرا شما این اینستاگرام رو گوشید نصب داری میری ازش استفاده میکنی، ولی مثلا دیگه خودت ازش زده میشی. اون فضای اولش هست که 2-3 ثانیه میاد و بعد میری توی پستا، اون فقط یه 2-3 ساعت طول میکشه. مثلا یه پستا بخوای باز کنی باید 4 ساعت بشینی تا ببینی این پست که فقط میتونی عکس روشو ببینی و مثلا یه چیزی بخوای آپلود کنی 2 روز طول میکشه. حالا این اینستاگرام میچیم ما میگیم مثلا میریم توی روبیکا، میریم توی روبینوش، واتساپ. بچه واتساپ شما اون فضایی که مثلا میاد بالا اونجا باید یه ساعت صبر کنید با مثلا بچه یه مسیج میدید. اصلا وضعیت رو که نمیتونیم بریم توش، نه اینکه نتونیم بریم توش، خیلی حجمش میاد پایین. ما مثلا یه مسیج که بدیم از اینجا تا اونجا 2 ساعت دیگه میرسه، کمترینش 2 ساعت دیگه است، بین 2 ساعت تا 14 ساعت دیگه میرسه با این پهنای باندی که میخوان اختصاص بدن. بچه ها این بود من فشرده کردم دیگه اون 34-35 تا بند رو بهتون بگم. و بچه ها یک چیز دیگری هم که هست اینه که مثلا ما میتونیم از روبیکا و روبینو و اینا استفاده کنیم، ولی اون فضای اینستاگرام رو نداره. یعنی فضای اینستاگرام رو داره، اینترنتش هم اینه اینستاگرام مصرف میکنه، ولی یک فضای بعدی که حالا اگه خودتون رفته باشین توش میفهمین من دارم
چی میگم. ولی بچه ها دیگه اصلا حالا بعضی براشون سوال پیش میاد آقا ما میریم یوتیوب چطور میشه؟ بچه ها یوتیوب اصلا دیگه بالا نمیاد، یعنی با این پهنای باندی که میخوام بهش اختصاص بدن رسما بالا نمیاد. یعنی شما اصلا فرضشو بکن بخوای بری وی پی ان تو که روشن کنی، تازه یه 2-3 ساعت طول میکشه وی پی ان تو روشن کنی، بعد تازه اون 2-3 ساعت باید کلی هم صبر کنی، 1-2 روز صبر کنی فقط اون یوتیوب اون آرمش که میاد بره. پس رسما دیگه ما میگیم یوتیوب خدا حافظ، اینستاگرام خدا حافظ. به همین راحتی بچه ها، یعنی به همین راحتی داره همه چیز تموم میشه. حالا شما اگه این 34 تا 35 تا بندان نخوندین تمامش همینه بچه ها. و بعد اگه کسی هم بتونه حالا به یه صورتی بره توی خیلی نگفتن این حرفو و به یه صورتی حالا بتونه بره توی فضای نمیدونم یوتیوب اینستاگرام، اینه جرم حساب میشه و زندانی داره بچه ها. اینم من بهتون بگم دیگه بچه ها، چیزی نمیمونه. لایک یادتون نره، کامنت یادتون نره بچه ها. یه سایت های کارزاری هم هست، نمیدونم جواب میده یا نه، ولی میتونیم برای مقابله با اینتر مثلا بریم بزنیم کارزار.com اینجوری، بعد مثلا یک طرحی هم میاد ممانعت با طرح صیانت از حقوق کاربری. بچه یه همچین چیزی می نویسه و فقط شما باید چه کار کنید برای این. شما توی اون سایت کارزار میرید، مثلا توی گوگل، حالا هنوز که گوگل کار میده، میزنید سایت کارزار.com یا همون سایت یه سایت کارزار میزنید میاد بچه ها. و بعد شما میرید، تنها کاری که میکنید نام خانوادگی و شماره تلفن هم نه، یه ایمیل میزنید. به همین راحتی ما اگه بشه میتونیم از همین این طرح جلوگیری کنیم. ولی بچه تصویب شده و من دیگه نمیدونم میشه یا نه، ولی گفتم بهتون بگم این سایت های کارزار رو فکرم نکنم دیگه بشه، چون این طرح تصویب شد. و بعد بچه ها یک چیز دیگه هم که هست، تموم 34 تا 35 تا بند و من براتون توضیح دادم. حالا اگه توضیح های من براتون کافی نبود میتونید به هم بگید تو کامنت ها و براتون بیشتر توضیح بدم. بیایید توی ایمیلم شماره‌مو بهتون بدم و بیشتر براتون توضیح بدم اگه توضیح ها کافی نبود. بچه لایک یادتون نره، کامنت بذارید اگه توضیح ها براتون کافی نبود و فالو کنید، سابسکرایب کنید حالا تا نشده این طرح یوتیوب هم. و بچه اگه این طرح اجرا شد، من به جای یوتیوب برای اینکه 2 جا بتونم فیلمامو بذارم توی روبیکا هم میذارم. توی روبیکا هم پیج روبینومو دیسکریپشن میذارم و اگه هر وقت فیلتر شد شما از توی آپارات که منو میبینید که آپارات میتونید استفاده کنید، آپارات، روبیکا، فیلیمو و آپارات کودک، آپارات فیلم مدرسه، همه اینا قابل استفاده هست ولی دیگه اینا استفاده نمیتونید بکنید. و بچه ها دیگه فالو، سابسکرایب، لایک یادتون نره. تا ویدیوی بعدی، پیس اوت.